با نام یاد خدای مهربان، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در این ویدیو ما در قسمت هفتم از فصل 5 در این بخش از دوره خودمون قرار داریم و این جلسه قراری که موضوع اصل بهای تمام شده رو با هم داشته باشیم. بریم که در اسلایدهای بعدی من اصل بهای تمام شده رو بهتون توضیح بدم. اصل بهای تمام شده تاریخی. بچه‌ها هم بهش میگن اصل بهای تمام شده، هم بهش میگن اصل بهای تمام شده تاریخی. فرقی نداره، یه تاریخی بعضی وقتا تهش میاد یا نمیاد. بیشتر جا تاریخیه رو نوشتن من دیدم. حالا این اصل چی میگه؟ این اصل میگه رویدادهای مالی باید به ارزش بهای تمام شده، یعنی همون مبلغی که دریافت یا پرداختش انجام شده، در تاریخ وقوع ثبت بشه. به ارزش بهای تمام شده در تاریخ وقوع ثبت بشه. یعنی ما نمیتونیم بهای دیگه ای رو استفاده کنیم. اگه یه مداد برای شرکتمون خریدیم 1000 تومان، همون 1000 تومان رو باید بیایم تو دفاترمون ثبت کنیم. اصلا یه سوال، مگه ما میتونیم 1000 تومان بخریم 1500 تومان ثبت کنیم؟ نه، باید همون 1000 تومان ثبت کنیم و این اصل رو این موضوع تاکید داره. ولی چرا همچین اصلی اومدن گفتن؟ چون همچین چیزی که قبلا بوده. در واقع در بعضی از سناریوها ممکنه مثلا ما یه ساختمون بخریم و این ساختمون در تاریخ 5/2/1402 15 میلیون تومان قیمتش بوده، مثلا تو 9/5/1403 20 میلیون تومان شده قیمتش. یه ذره بهش تورم خورده، قیمتش افزایش پیدا کرده، رفته بالا. و در این سناریو که ما نمیدونیم چه ثبتی باید بزنیم، مثلا حالا فرضاً بر این بگیرین، شاید سوال کنی خب اوکی، اگه 5/2/1402 خریده، این که ثبتش رو همون موقع زده، اصلا چرا داری سوال میپرسی که 1403 شده این قیمت؟ فرض بر این بگیرین که مثلا ما این ساختمون رو یادمون رفته ثبت کنیم و قراره که در سال 1403 این ساختمون ثبت بشه. حالا در 1403 ارزیابی شده، قیمت این ساختمون شده 20 میلیون، ولی اون موقعی که خریداری شده 15 میلیون خریداری شده. باید به چه قیمتی ثبت بشه؟ یه همچین سناریویی ممکنه شما تو محل کارتون بر بخورید دیگه. طبق این اصل ما باید بیایم بهای تمام شده تاریخ خریدش که همون 15 میلیون تومانه رو ثبت و گزارش کنیم. و من توی این اسلاید تاکید نمی کنم این اصل تماما درسته، ولی خب یه اصلیه که گذاشتم و باید رعایتش بکنیم. مزایایی که داره این اصل چیه؟ اگه ما هر چیزی رو بر اساس بهای تمام شده‌ای که خریداری شده یا فروش رفته در اون تاریخ بخوایم ثبت بکنیم، یه سری مزایا برامون داره. یکی این که درک اون برای حسابدارا راحت تره و نیاز به محاسبات نداره. مثلا تو همون سناریوی ساختمون ببینین، اگه ما 15 میلیون تومان رو ثبت بکنیم راحته دیگه، میریم طبق اون قولنامه و اسناد خرید و فروشی که رد و بدل شده، میبینیم 15 میلیون تومان رد و بدل شده، همون رو ثبت میکنیم بدون اینکه نیاز بشه اصلا فکر بکنیم، تجزیه و تحلیل بکنیم، خیلی راحته. ولی که قرار باشه اون 20 میلیون رو ثبت بکنیم، بعد بریم ارزش گذاری کنیم، یه کارشناس بیاد قیمت بده، اونجا بالاخره یه مستنداتی بهمون بده، تا یه مستندات و اسناد مثبته 20 میلیونش کنیم که شدنی نیست یا شدنی بودنش هم خیلی سخته و برای همین درکش و محاسباتش راحت تره. هزینه اجرای پایین تری داره. خب ببینیم ما داریم بر اساس یه سری اسناد و مدارک موجود ثبتای خودمون رو ثبت میکنیم دیگه، هزینه ای نداره دیگه، رویداد اتفاق افتاده، اسنادش هم هست، ثبتش هم انجام میدیم. ولی اگه نه، مثل همین ساختمون مثلا ارزیابی مجدد بخواد بشه، کارشناس هزینه میگیره، نمیدونم زمان بره، پروسه‌ای که داره بالاخره سخت تره. مسئله بعدی مستند تر بودن و قابل استناد بودنشه. ما وقتی رویدادها رو به مبلغی که واقعا اتفاق افتادن ثبت کنیم، خب مدارکش هم موجوده و مستند تره. تحلیل گزارشات ساده تر و آسون تره. خب گزارشایی هم که دریافت میشه، ببینید مثلا فرضاً به شما بگن این شرکت اینقدر مثلا ساختمان داره و اگه شما بدونی ساختمون رو به قیمت خرید ثبت شده، تحلیل بهتری دارین تا اینکه بگن مثلا این شرکت ارزیابی شد ساختموناش اینقدر ارزش داره.
اینجا ممکنه شک بکنیم بگین خب این تو این ارزیابیه ممکنه یه کلکی هم سوار کرده باشن بیشتر بیان دارایی‌هاشون رو نشون بدن که خیلی این اتفاق میفته تو شرکت ها. البته نمیگم خیلی اتفاق میفته، ولی اتفاقیه که هر چند وقت یه بار میبینیم خبرش میاد یه شرکتی بالاخره یه تجزیه ارزیابی میزنه، یه بانکی، و میاد روی اون املاکی که داره عددا رو یه ذره میخواد بزرگتر نشون بده. اما معایبی که داره، اصل بهای تمام شده تاریخی یه سری نقطه ضعف هم داره. ممکنه ارزش واقعی رویدادها در گزارش‌ها لحاظ نشه. مثل همین ساختمونه، خب ما میدونستیم 20 میلیونه ولی به دلیل اصل بهای تمام شده تاریخی اومده 15 میلیون ثبتش کردیم. تمامی رویدادها به تا نرخ رویداد ثبت میشه و ممکنه در آینده کاهش و افزایش داشته باشه و تغییر تو ارزش دارایی لحاظ نمیشه. بله متاسفانه خب وقتی ما میایم ساختمون رو 15 میلیون ثبت میکنیم، این ساختمونه هی در طی زمان و به نسبت تورم قیمتش افزایش پیدا میکنه و این افزایش رو ما نمیتونیم لحاظ بکنیم یا لحاظ نمیکنیم و لحاظ کردنش هم خیلی سخته. ناتوانی در درک ارزش واقعی شرکت. خیلی شرکت ها ممکنه خب دارایی های زیادی داشته باشن، این دارایی ها به مرور زمان یه سریش مستهلک شده و ثبت نشده، یه سریش قیمتش افت کرده به نسبت قیمت بازار، یه سریش افزایش داشته. بالاخره اینا ارزش واقعی یه شرکت رو میسازن و وقتی ما به بهای تموم شده میایم ثبتشون میکنیم و به صورت پویا این تغییر رو اعمال نمیکنیم روشون، طبیعتاً خب گزارش هایی که داریم گزارش های خیلی آپ تو دیت و به روزی نیست و این میتونه تو یه سری تصمیم گیری ها تداخل ایجاد کنه. بریم سراغ سوالات متداول. پس بچه‌ها تا اینجا ما اصل بهای تموم شده تاریخی رو داشتیم. خلاصش اینه، اصل بهای تموم شده تاریخی میگه که همه چیز باید به قیمتی که رخ داده در همون تاریخ ثبت بشه. و سوال متداول میگه آیا زمانی که ساختمان 15 میلیون ریال ثبت شده بعد از گذشت 10 سال و با رشد ارزش بسیار زیاد آن با توجه به اقتصاد تورمی ایران همچنان باید در دفاتر به ارزش بهای تموم شده تاریخی ثبت بشه؟ خب سوال خیلی مهمیه. سوال همه شما فکر کنم هست که اگه ساختمونی 10 سال ازش بگذره طبیعتاً از نظر ریالی عددش خب افزایش پیدا کرده و این همچنان باید همون 15 میلیون بمونه توی دفاتر ما؟ نه. بچه‌ها ببینید ما یه فرایندی داریم تحت عنوان تجدید ارزیابی دارایی‌ها. شرکت‌ها میتونن ارزش دارایی‌های خودشونو تجدید ارزیابی کنن و به روز رسانی کنن تو گزارش‌هایی مثل ترازنامه، گزارش‌های دیگه‌ای که دارن به استفاده کننده‌ها ارائه بدن. پس ما یه فرآیندی به اسم تجدید ارزیابی داریم. فعلا وارد تجدید ارزیابی نمیشیم ولی راهشو گذاشتن که چجوری ما به خاطر اقتصاد تورمی که داریم بتونیم دارایی هامون رو همراستا با همون در واقع تورمی که بهشون خورده به روز رسانی کنیم تا گزارش هامون بالاخره گزارش های نزدیک به حقیقت تری بشن. بچه‌ها این جلسه آموزشی تموم شد. جلسه قبل در رابطه با فرض دوره مالی صحبت کردیم و جلسه بعدی قراره در مورد اصل تحقق درآمد صحبت بکنیم. اگر از ویدیوها خوشتون اومد ممنونتون میشم که ما رو حمایت کنید در اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام و از همه مهمتر کانال یوتیوب که مهمترین مرجع ما برای انتشار ویدیوها هستش. کانال یوتیوبمون رو یادتون نره سابسکرایب کنید. البته که اگه ویدیوها رو دوست داشتید، نه اینکه مثلا اگه دوست نداشتید برید سابسکرایب کنید، اگه دوست داشتید که ویدیوهای جدید منتشر شد با خبر بشین برید و شبکه‌های اجتماعیمون هم فالو کنید. در آخر نظر یادتون نره، نظراتتون باعث دلگرمیه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا